دیوارم ببینید الان منظم چیده شده. میخوام این نقطه هایی که با این ریسمپل ساختم رو به صورت رندوم یک مقدار بالا پایین کنم، فاصله هاشون انقدر منظم نباشه، متفاوت باشه و بعد سایز اونو بگیرم بدم به ردیف آجورا و همینطور دوباره اینجا. خب اول با این شروع میکنیم. یک بخشی هست به اسم واب. پوینت واب چون میخوایم روی پوینت ها اعمال بشه، پوینت واب رو وام میکنیم. میریم داخلش. نه اتریبیوت هاییه که این واب به ما میده، دسترسیشو به ما داده. ما الان پی که میشه پوزیشن نقاط، با پی کار داریم. اینا هم که سبزن همشون وکتورن، یعنی 3 تا کانال دارن. یک نویزی هست به اسم AA نویز یا آنتی آلایز نویز. اینو انتخاب میکنیم. اگه من پوزیشن نقاط رو بدم بگم بر اساس این پوزیشن یه نویزی به من بده و همین رو وصل کنم به پی، الان چون تو حالت واندیه اگر بذارمش تیریدی میبینید نویز پیدا میکنه. حالا من نمیخوام این نویز رو، میخوام این نویز اضافه بشه به پوزیشن خود نقاط. اگر اینو مستقیم وصل کنم یا حتی اگر پاکش کنم حالت اصلیشو میبینید، یعنی در واقع این وصله به اون سمت، فقط نشون نمیده اینجا. حالا من میخوام این نویز اضافه بشه به این نقطه هایی که بود. چه تبو میزنم، ادو میارم که پوزیشن نقطه ها رو داشته باشم. حالا یه نویزی بهش اضافه کنم. حالا اینو میدم به پوزیشن، به اتریبیوت پی خروجی که وصل میشه به داخل اصلی. این الان درست شد. حالا من میخوام فقط توی وای این نویز رو داشته باشم. الان این توی x, y و z نویز داده به من. میخوام x و z رو حذف کنم و تو وای فقط ببینم این نویز رو. یک نودی هست به اسم وکتور تو فلویت. این 3 تا کانال این وکتور ما رو میاد باز میکنه و دسترسی جدا به هر کدومش میده. دوباره یه دونه نود دیگه هست فلوت تو وکتور. این حالا اون 3 تا فلوت رو میگیره دوباره وکتورش میکنه. من گفتم وایش رو میخوام دیگه، x, y, z. من چون وایش رو میخوام فقط وای رو وصل میکنم به این ور، اینو وصل میکنم به اینجا. میبینید الان نقطه ها روی وای رندوم چیده شدن. اینجا یه مقدار منظم تر کنم. حالا اینجا یه امپلیتیود داره که مقدار این نویز رو مشخص میکنه. میتونم اینو اینجا امپ دکمه وسط موس رو بزنم، پروموت پارامتر. این علامت یعنی که این امپلیتیود وصل شده به بیرون نود. اگر خود نود رو انتخاب کنیم پایینش رو ببینیم نقطه امپلیتیود داریم. اگر رو 0 باشه انگار هیچ نویزی نداره، یه مقدار رو 2 دهم 3 دهم همچین چیزایی فکر کنم بست باشه. الان با یه رندومی چیده شدن این نقطه ها. حالا اگر اینجا خاموش روشن کنم میبینیم. خب دوباره یه همچین چیزی رو به این نقطه ها هم میخوام بدم. فقط اینجا یه ذره کار یه لول سخت‌تره، یعنی یه مرحله بیشتر باید انجام بدم، سخت‌تر که نه. آلتو میگیرم میکشم یه کپی میکنه، اینو میندازم اینجا. اتفاقی داخلش افتاد که همونه، ولی این دفعه من وای نمیخوام ثابت باشه. من وای رو نیاز ندارم، به جاش x و z رو نیاز دارم. اینو بگیرید بکشید رو هوا هم ول کنید قطعش میکنه.
میخوام y ثابت باشه، x و z جابجا شده. خب ولی باز این خط صافی که ما، خط نرمی که ما کشیده بودیم، ببینید نویزدار شد. اون نویز رو من نمیخوام، میخوام اینو برگردن سر جاشون. یک نودی هست، یه ذره باز دوباره یا باز کنیم. یک نودی هست به اسم ری. به این ری یکی باید این نقطه جدیدا رو بدی، به ورودی دومش نقطه پوزیشن اولی تو. یه همچین اتفاقی میفته، چیزی که ما میدیم به این. حالا میام اینجا میگم، حالا فعلا اینو نگاه نکنید، فعلا درست نشده. میام اینجا میگم که نزدیکترین فاصله وصلشون کن. یعنی این نقطه ها میگردن نزدیکترین فاصله توی این صفحه رو، توی این خط رو، نزدیکترین فاصله رو که پیدا میکنن میرن بهش وصل میشن. اینم دوباره میشه این بخشه. البته اینو باید بردارم، میشه این بخش. اینم یه رندومی به این داد. حالا کاری که باید بکنم، باید فاصله، دوباره باز یه ذره بیشتر جا کنیم. اول روی این اجرا میکنم. کاری که باید بکنم اینه که فاصله این دوتا نقطه رو بگیرم و بعد بدم به چیدمان این آجر نهایی. اگه الان ببینم به هم ریخته است اینجا، چون فاصله نقطه ها رو جابجا کردم دیگه. یه سری رفتن تو هم، یه سری فاصله گرفتن. فقط کافیه من فاصله اون نقطه ها رو بگیرم و به هر کدوم این آجر بگم اون فاصله رو داشته باشید. یه تغییرم رو خود مدل اصلی باید بدم، روی این باکسی که اینجا گذاشتیم یه مقدار باید جابجا کنیم که حالا جلوتر میگم. خب کاری که میخوام بکنم، فاصله اینا رو بگیرم. یک نودی هست، البته اینو توضیح بدم اول. این وقتی روی این شماره پریمیتیو رو من روشن میکنم، نوشته 0. یه دونه پریمیتیو داریم که عددش 0. خب حالا یک نودی هست به اسم کانورت لاین. این نود چیکار میکنه؟ میاد فاصله هر کدوم از این فاصله بین این نقطه ها رو جدا میکنه و یه پریمیتیو به من میده. این وصلش کنم، این عدد پریمیتیومون که 0، ببینید چی میشه. از 0 چیده شد تا 19. این در واقع 20 تا پریمیتیو الان داریم. دکمه وسط موسم روی این نود نگه دارم، پریمیتیو 20 تا. خب حالا کار دومی که این انجام میده، کامپیوت لنس، فاصله هر کدوم از این نقطه ها رو میاد میریزه روی اتریبیوت به اسم رست لنس. اگر بیایم اینجا تو جیومتری اسپریت شیت و بریم تو بخش پریمیتیو، میبینید که رست لنس یه اتریبیوت ساخته شده، اون فاصله رو ریخته روی پریمیتیو 0. یعنی اگه برگردم اینجا، این پریمیتیو 0 رو اگر ببینین، فاصلهش میشه این عدد، یعنی اندازه اون پریمیتیو. خب حالا ما الان هر کدوم اینا رو و فاصله‌شو داریم. این فاصله رو برم جلوتر، این سایز که حدوداً 13 صدم بود، باید بدم به این نقطه و به اون آجر نهایی بگم که این سایز رو بگیر واسه ارتفاعت. دوباره طول این پریمیتیو رو باید بگیرم بدم به این نقطه پایینی. الان طول پریمیتیو رو داریم. خب حالا باید یک نودی هست به اسم attribute promote.
این نود چیکار میکنه؟ میاد این اتریبیوتی که داریمو که اسمشو باید اینجا بنویسم، اتریبیوت اسمش چی بود؟ rest length. اینو کپی میکنم، کنترل سی، میام اینجا کنترل وی میزنم. خب اینجا میاد میگه اتریبیوت چی بود؟ میگم پریمیتیو. حالا میخوام چی باشه؟ پوینت باشه. فقط یه اینم بدانم که همین اسم جدیدشه. من بگم با این اسم ذخیره کن بعد از این rest length، چون میخوام به وای اون آجر بدم، یعنی در واقع سایز وای این پوینت ها رو مشخص کنم، ارتفاعش رو مشخص کنم، یه وای میذارم که بدونم چیه. یعنی یه دونه هم x میخوام مشخص کنم دیگه، برای اینکه بتونم جداشون کنم. فقط یه نکته ای هست اینجا. الان این نود که داره پروموت میکنه اتریبیوت ها رو، یعنی از پریمیتیو میریزه، از این پریمیتیو سایزش رو میریزه روی این نقطه، نمیدونه که اینو باید بریزه یا پایینی رو باید بریزه. دو تا پریمیتیو داره دیگه این نقطه این وسط. الان این نود نمیفهمه که باید پریمیتیو بالا رو بریزه یا پریمیتیو پایین رو. ما اینجا میتونیم مشخص کنیم. من اگه بزنم last match، یعنی در واقع این 0 و 1 میاد از 1 میرزه روی این نقطه، 1 و 2 از 2 میرزه روی این نقطه. خب حالا این واسه این بخش، اینو فعلا نگه داریم. اینم بست کنم به این شبکه اصلیمون. دوباره این ورم همین کارو باید انجام بدیم. دوباره یه کپی از این میگیرم میذارم این ور. اینم دوباره همینجوری. این سایز رو میگیره میذاره این رو، ولی نه اینجا اشتباه کردیم. اینو نباید به این وصل کنم، یه فاصله تکونش میدم جداشه. اینو باید به این انتها و تمام این خط وصل کنم که این فاصله رو من میخوام دیگه. تو هر کدوم هم باز رندومه. اینو اگر به این بدم، مثل همون دفعه قبلی ببینید که هر کدوم یه پریمیتیو، وقتی این میاد بین هر نقطه پریمیتیو میشه. دوباره اینم میگیرم میدم به این، فقط اینجا بزنم x. وصلش کنم به این شبکه. حالا اگر بریم توی جیومتری اسپریدشیت ببینید که یه دونه rest length x داریم روی نقطه ها. اون موقع رو پریمیتیو بود دیگه، الان رو پریمیتیو چی نداریم. روی نقطه که میایم یه rest length y داریم، یه rest length x. ما که اینجا این rest length رو به یکی از این نقطه ها دادیم، مثلا این اولی رو دادم به نقطه پایینی دیگه، وقتی اومدم وصلش کردم به این خط، اون rest length y ارتفاع اینو به تمام این نقطه ها داده. بعد روی x هم که جدا اومدم دادم، یعنی هر کدوم از اینا یه rest length دوباره از این عدد انداخته رو عدد قبلیش، روی نقطه قبلیش. حالا اینجا باید بگم که این دوتا rest length ما رو x و y رو بریز روی سایز این نقطه ها. اینو از دو روش میشه ساخت. یه دونه رنگل یا کد نویسی که خیلی ساده تره، ولی چون معمولا ازش میترسن کار برای جدید، بذارید با واب هم توضیح بدم دوباره. اول روش ساده شو با همین میگم که خیلی سریعه. من میام میزنم یک اتریبیوتی هست که هودینی میشناسه اینو، وکتور وی، یعنی وکتور اسکیل مساویه. میخوام اسکیل این نقطه ها، اسکیل نقطه ها رو میخوام ست کنم. می نویسم ست، یه پرانتز باز. ما الان یه دونه
x داریم، یه y داریم، یه z. خب رستلنسی که واسه xش در نظر گرفته بودیم چی بود؟ اینو کپی میکنم، اول سادهشو بنویسم. مثلا این همچین سایزی اگه بزنم 1 1 1، اینجا کنترل اینتر رو بزنید این اتفاق میفته. این الان ثبت شده رو سایز این نقطه ها. اگه بریم تو جیومتری اسپرید شیت اسکیل رو ببینید 1 1 1 0 1 2 یعنی x y z. خب حالا دوباره برگردیم تو این سموی. حالا میخوام جای این x و y اینو بدم، f کنترل v. حالا y چی بود؟ y هم که اینجا گذاشتیم اتریبیوت جدیدشو، همون رستنس y. اونم کپی کردم، میام دوباره رو همین رنگل دوباره F کنترل V و اینجا کنترل اینتر که این سایز رو به ما بده. حالا اگر برم الان جیومتری اسپرید شیت میبینید که سایز X و Y عوض شده، یعنی بر اساس فاصله این و ارتفاعشون اون سایز رو گرفته. حالا اگر من اینو وصل کنم به این آجره، ببینید که آجرامون میدونی چرا اینجوری شده؟ چون اینو من سایزشو از قبل تغییر دادم. اینو اگه ریست کنم رو حالت عادی و وایشو، این به خاطر اینه که ما اینو چرخوندیم. اینو من باید بدم به زدش، یعنی اینو کپی کنم یه یک اینجا بذارم، اینو بدم به زد کنترل اینتر. بعد حالا بیام خود ایکسشو دستی یه ذره کوچیک کنم که حس آجر پیدا کنه. الان اینا باید سر جاشون باشن. چرا سر جاشون نیستن؟ چون که ما این سایز رو دادیم، ولی اون باکس ما الان نشسته وسط این. اگر من اینو اینجوری روشن کنم ببینید اون آجری که ما ساختیم وسط اینه، ولی در واقع آجر رو من باید پیوتشو بیارم این نقطه که آجر اگر بیاره اینجا تو این سایز درست میشینه. پس این بستگی به پوزیشن پیوت این آجر ما داره. اگر یه ترانسفور بزنم که خود چیزا خراب نکنم که بعدا بتونم راحت یه شکل دیگه وصل کنم به اینجا. اینم بذارید ریست کنم یک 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 بشه. اینجا اسکیل رو میام 1/10 میکنم. کاری که میکنم اینو اگر آروم آروم جا به جا کنم عددش مشخصه ها، واسه اینکه تصویر دیده بشه دارم آروم آروم جا به جا میکنم. این بیاد روی این نقطه و از این سمتم جا به جا کنم و برسونمش به نقطه 0، یعنی در واقع روی این صفحه پیوت اینو ما چسبوندیم به این گوشه، درسته دیگه، به 0 چسبوندیم. حالا این اومد بر اساس آجرایی که ما چیدیم درست اینا رو چید و ببینید سایز هر آجر هم متفاوته با اون یکی آجر، کاملا رندوم. این یه بخش کار. حالا میام با واپ میگم این رندوم، یعنی این چیزی که ما ست کردیم و توی یه خط به این سادگی با واپ هم میتونیم اجرا کنیم. یه ذره شاید
کارش بیشتر باشه شاید قابل فهمتر باشه، ولی خب نظر من رو اینه که اینو یاد بگیرین خیلی ساده است. اصلا نترسید از نوشتن اینا، حداقل تو سطح سادهش خیلی ساده است، خیلی سریعتر کار رو راه میندازه. حالا بریم با این واپ انجام بدیم این قضیه رو. وارد واپ میشم، بزنم رو جیومتری اسپریدشیت. ما 2 تا اتریبیوت داشتیم دیگه. اون اتریبیوت هایی که ما بیرون داشتیم رست لنس بود که اینجا به ما نمیده. خود هودینی تو پیش‌فرض اینا رو نداره. برای اینکه اتریبیوت جدید بخوایم بیاریم، یه بایند، یه نودی هست به اسم بایند، این کار رو برای ما انجام میده. اتریبیوت اسمش چی بود؟ اینو انتخاب میکنم، حالت جدیدش رنس لنس X. کپی میکنم میرم داخل، اینو انتخاب میکنم، اسم اتریبیوت رو بالا مینویسم، اینتر. حالا دوباره همین بود ولی وای، دوباره اینتر. حالا این 2 تا اتریبیوت ما رو واسه ما آورد داخل واپ. بعد این 2 تا رو ما رو چی ست کردیم؟ رو اسکیل. اسکیل رو برای اکسپورتش میخوام دیگه، یعنی میخوام این 2 تا رو بریزم رو اسکیل خروجی بگیرم. بازم اسکیل هم اینجا نداریم. تبو میزنم، اسکیل رو مینویسم، نه اسکیل نمینویسم، بایند رو مینویسم، بایند اکسپورت. اینو میذارم اینور برای خروجی گرفت. اسمش رو اینجا میذاریم اسکیل. گفتم دیگه اسکیل رو هودینی میشناسه، میدونه اسکیل یعنی چی. پس اینجا رو پوینتر اگر بذارم اینجا اسکیل رو فیلتر کنم، چون فعلا نداریم برای ما نیاورده. اینجا باید بذارم رو حالت وکتور. بعد یه نودی داشتیم به اسم چی بود؟ F2 float to vector. اینو وصل میکنم به این. الان اسکیل ما اومد چون خالیه 3 تا 0. ایکسشو که داده بودم 1، تبو میزنم، یه کانستنت مینویسم، همین. میاریمش وصل میکنیم به اینجا، عدد فلوتشو میذاریم 1. یه رسلنس x هم یه y دیگه، اینو میدم به y، اینم میدم به z. میبینید عدد اینجا ست شدن. همون کار رو با این واپ انجام دادیم ما. جای اینکه این نودو بذاریم میتونیم بریم توی send view، به جایی میتونیم اینو وصل کنیم، هیچ فرقی با هم ندارن، هیچ تغییری نمیکنه. ولی خب روون دستتون بیاد این خیلی راحت تره کار باش، خیلی وقت خیلی راحت تره. ولی خب این نظر بصری تره، شاید قابل درک تر باشه مخصوصا برای شروع. خب این هم بخش رندوم کردن اینا. حالا بریم یه دیوار رو این یه دریچه، یه دروازه باز کنیم تو این دیوارا.